دو کس رنج بیهوده کشند، آن که اندوخت و نخورد و آن که دانست و نکرد. سلام زیرسی، بهت افتخار میکنم رسیدی کلید 11. این کلید بحث سر تعلل توه. شرط میبندم این کلید رو به کار ببندی دیگه باقی عمرت حنای تعلل جلو توی شیرمرد رنگی نداره. پس ثانیه آخر ببین. جنگی اول بریم سراغ تعریف تعلل. تو کلید 8 گفتی عمدتاً تنبل کسیه که هدفی نداره. پس اگه چشم انداز نداری که حتما کلید دوم رو تماشا کن. البته این روزا همون اونقدر دغدغه‌های مختلف داریم که به خودت میای میبینی اصلا 10 ساعت بکوب کار کردی. پس تنبلی زیاد بین بزرگسالان رایج نیست. معضل بزرگتر تعلل که میدونی قراره چی کار کنی ولی همش گوش میندازی. و صرفا تعلل یک عادت در تصمیم گیریه، اونم تصمیم به انجام بده یک کار پس به جای کار مهمتر. یعنی واسه اون زمانی که قرار بود کار اصلی رو انجام بدی روزها، هفته و ماها میگذره و تو آخرش میبینی نه کار درستی انجام دادی نه تفریحی کردی که واقعا خستگی از تنت بره. همش با حس منفی که میخوای چه میدونم غذا بخوری یاد میفته هنوز انجامش ندادی، میخوای بخوابی یاد میفته هنوز انجامش ندادی، میخوای فیلم ببینی یاد میفته که هنوز انجامش ندادی. و اون حس سرفکندگی بعدش از همه بدتره. رضا توانا نویسنده گنج قارون که خودش هم گرفتار تعلل بوده، در کلا اعضای زیرسی تمام این قسمت‌ها رو خودشون طی کردن که به این رسید. رضا توانا یه بزرگترین حسرتی که تعلل باعثش میشه از دست دادن فرصت هاست. و واقعا حیفه که کاری رو برنامه‌شو داشته باشی، تواناییش هم داشته باشی ولی انجام ندی. اون وقت یه نفر دیگه با همون تجهیزات، حتی خیلی کمتر از تو، از تجهیزاتی که داری، اقدام میکنه و به یه چیزایی میرسیم که من و تو با اون همه ادعا باید بریم جلوش بوق بزنیم. در مورد تعلل نقل قول زیاد داریم اما موثق ترینش رو آوردم تا وقت کشی نشه و حرفی توش نباشه. فروید پدر علم روانکاوی میگه Maturity is the ability to postpone gratification. یعنی بلوغ توانایی بیخیال شدن از لذت لحظه‌ایه. حالا این گفت بلوغ، من کامل ترش میکنم. ثبات در زندگی، بهبود کیفیت زندگی، به ارمغان آوردن امنیت در زندگی، لازمش تعلل نکردن زیرسی. و اینکه تصمیم بگیری کار مهم رو انجام بدی در زندگی و ازش فرار نکنی. به فکر این باش همین الان که تو مشغول تعللی چند نفر دارن خودشونو آماده میکنن تا در بیزینسی یا حتی در هر زمینه‌ای که داری فعالیت میکنی تو رو با خاک یکسان کنن. خب حالا ببینیم دلیل تعلل کردن چیه. یه باور غلط وجود داره در مورد تعلل بچه‌ها که منجر به تعلل ما در کار مهم میشه. این که فکر میکنی انقدر کار داری که اگه یکیشم انجام بدی زیاد توفیقی نمیکنه و به خودت میگی ریز و درشت کارام باید انجام بشه، در صورتی که یک تکنیک ساده تو رو از این توهم نجات میده. جدول مدیریت زمان آیزنهاور. همه کارهای ریز و درشتی که میخوای، همه کارهایی که میخوای انجام بدی رو لیست کن، همشون. ببین از الان، از وقتی میخوای مثلا چای بخوری بگیر تا تمام برنامه هایی که مثلا همیشه دوست داشتی انجام بدی، مثلا یک کتاب بنویسی یا یه درخت
بکاری همه شونو بنویس، شاید حتی مثلا 40-50 تا مورد بشه. برای ما که اینجوری بود. بعد حالا جدول آیزنهاور رو رسم کن. خیلی هم آسونه رسم کردنش، گوشت با من باشه. یک محور عمودی و یک محور افقی بکش. سمت چپ محور افقی بنویس مهم، سمت راستش غیر مهم. اوکی. بالای محور عمودی بنویس فوری و پایین محور عمودی بنویس غیر فوری. بعد حالا همه اون لیستیو که همه کاراتو نوشتی و توی این جدول جایگذاری کن. مثلا فلان کار هم مهمه هم فوریه، بنویسش تو اون جدول مهم و فوری. اوکی. بعد مثلا این طرفش فلان کار مهم نیست اما فوریه. همین چی میگم؟ فلان کار مهم نیست اما فوریه. فلان کار مهمه اما فوری نیست. و فلان کار نه مهمه نه فوریه. هم اینجا. خب حالا چیکار کنیم با اینا؟ اون کاریو که هم مهمه هم فوریه رو همین الان انجامش بده. احتمالاً خیلی کمن همچین موردایی که هم مهم باشن هم فوری. اونایی که مهم نیست اما فوریه رو تا جایی که میتونی بسپر به یکی دیگه انجام بده، چون برای تو که مهم نیست دیگه. مثلا چه میدونم یکی در زده، یکی زنگ زده. قضیه اینه که بچه‌ها قضیه اولویت بندیه. اصلا کلا کسی که تعلل میکنه انقدر فکر میکنه کارهای زیادی داره که تعلل میکنه. حالا زون سوم مهمه اما فوری نیست. اینو قطعاً برنامه بریز و انجامش بده، چون آیزنهاور میگه اکثر آدما ترقیشون حاصل از کارهاییه که مهمه اما فوری نیست. یعنی کسی بهشون ایراد نمیگیره. میخواد مثلا وزن کم کنه، خب مهمه که وزن کم کنه دیگه، مهمه که سالم باشه. ولی اگه اون کارو نکنم کسی بهش چیزی نمیگه، بهش گیر نمیده. پس حتما این بخشی هست که باید برنامه ریزی بشه و انجام بشه. بعد در آخر یه لیست بلند بالایی داریم. کسایی که تعلل میکنن خب که نه کار مهمه نه فوریه. اصلا what's the point؟ حذفش کن اینو دیگه. هر چی میکشی از کارایی این دسته چهارمه که نه مهمه نه فوریه. یعنی خودت داری میگی تو این جدولی که مینویسی، تو این لیستی که تهیه کردی، خودت داری میگی که این فوری نیست، مهمم نیست، پس حذفش کن دیگه. تو کارهایی داری که هم مهمن هم فورین، اونا رو برو انجام بده، اونا رو در اولویت قرار بده. خب پس فعلا این جدول رو از من داشته باش تا در ادامه برسیم به راهکار اصلی. تعلل یه جواب علمی هم داره بچه ها. این که مغز تو به صورت غریزی پیشبینی احساسی انجام میده. بچه ها جالبه که بدونید پرمصرف ترین ارگان بدن مغزه. بعد 60 تا 80% انرژیشو برای پیشبینی کردن مصرف میکنه. جالب شد نه؟ حالا کارهای مهم 99% مواقع طولانی و کسل کننده است دیگه. اینو همه میدونیم، هممون هم فکر کنم قبول داریم دیگه، کسی منکرش نیست. برای همین مغز طبق پیشبینی که بر اساس اون رنج و لذت میکنه میگه ولش کن بابا، اصلا اون کار مثلا میگه نه توش لذتی هست نه حال میده،
فعلا برو اون کاری که کوچیکه و بی خوده اما باحاله رو انجام بده. مهمه رو بذار واسه بعدن. اصلا مهم نیست که حالا مثلا اینو انجام بدی یا اونو انجام بدی. ولی یه پارادوکسی هم وجود داره. مغز به خاطر حس منفی کسل کننده‌ای که پیش بینی کرده هی تعلل میکنه، در صورتی که خود تعلل به مرور زمان هرچی به ددلاین اون کاری که قرار بود انجام بدی نزدیکتر میشی، حس منفیت بیشتری هم به دست میده و بعد مثلا استرسش رو تحمل کنی. و اینم بهت بگم که در بلند مدت این خودش نابود کننده عزت نفسته. خب حالا قبل از اینکه راهکار اصلی رو بهت بگم، تو که دیگه غریبه نیستی دیگه، تکنیک شخصی خودم هم بهت میگم. من میگم مثلا امروز قراره یه اپیزود ضبط کنم، یه کلیپ ضبط کنم، همینم میشه مهمترین کار امروز من. خب اگه تعلل کنم و ضبط نکنم پس یعنی خب یه کار دیگه به جاش انجام دادم دیگه، درسته؟ حالا ضبط که مهمترین کار روزم بود، یه 2 ساعت هم زمان میخواست. اون کار بی خودی هم که اصلا سر و ته نداشت که نمیفهمی چرا انجامش دادی، اونم مثلا 2 ساعت زمان میبره. بالاخره جفتش گذشت، بعد 2 ساعت هم طول کشید، چون زمان برای من و تو ثبت نمیکنه. روز شب میشه، شب روز میشه دوباره. تویی که باید به فکر این باشی که یه کار ماندگار و مؤثر انجام بدی در زمانی که به تو بخشیده شده. حالا اون وقتشه که دیگه راهکار اصلی رو بهت بگم. البته که خب راهکار تا دلت بخواد هست، اما ما زیر سیاه دنبال راهکار جنگی و ضرورتی هستیم. پس فقط اگه یه راهکار کاملا قابل اجرا بخوام بدم بهت، اون اینه که خب ما که کارهایی که قراره انجام بدیم رو مشخص کردیم، درسته؟ به مغزت دروغ بگو. به مغزت دروغ بگو. میگی میشه. آره که میشه. بگو حتما قرار نیست که 0 تا 100 کار رو همین الان انجام بدم، اما شروع میکنم. این مغزو متقاعد میکنه، اما شروع میکنم. بعد همین که شروع کنی خودت میبینی که هم انگیزت بالا میره، هم میفهمی اونقدر هم سخت و زمخت نبود اون کاره. اگه برای تکمیلش هم مثلا به مشکل خوردی، پیش مصمم باش. یعنی به خودت بگو اگه مثلا جوهر خودکارم تموم شد، خودکار اضافه داشته باشم کنارم. یا مثلا دوربینو بزنم شارژ تا وسط اجرا باتری خالی نکنه بخوابه. اوکی، نمونه‌ای از این قبیل. بهونه دست مغزت نده، چون هر چی که ما میکشیم زیر سر خود ناکسشه. پس حرف آخر، به قول استاد سخن، 2 کس رنج بیهوده کشند، آن که اندوخت و نخورد و آن که دانست و نکرد. حالا ازت میخوام که چنل رو سابسکرایب کنی. میدونم که خب درخواست تکراریه، اما هرچی بیشتر سابسکرایب کنید و لایک کنید ویدیو رو، ما میتونیم به زیر سیاهی بیشتر کمک کنیم. پس شما هم با من همکاری کنید دیگه. قدرتو بدون. چاو چاو.